سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در مورد ظاهر ناخن‌ها که نمایانگر انواع بیماری‌ها و نشانه‌های بیماری‌های قلب، کلیه و دیابت میباشه رو براتون تهیه کردیم. در بیشتر موارد تغییراتی که در ناخن ایجاد میشه نشانگر بیماری، ناراحتی و یا تغییر وضعیت بدن میباشد. به عنوان مثال ناخن‌های زرد نشان دهنده عفونت قارچی هستند و اگه به موقع درمان نشن این وضعیت ممکنه بدتر بشه و ناخن‌های شما حتی ممکنه رنگ سبز پیدا بکنه و شکننده بشن. سایر علل احتمالی رنگ زرد عبارتند از افزایش سن، مشکلات ریوی ناشی از سیگار کشیدن و استعمال مکرر از اکریلیک با کیفیت پایین می باشد. همینطور ناخن‌های سفید با نوار صورتی می توانند نشانه ای از نارسایی احتقانی قلب، نارسایی کلیه، دیابت و برخی مشکلات کبدی مانند هیپاتیک یا غیره باشد. گاهی اوقات ناخن‌ها به این دلیل زرد می شوند به دلیل افزایش سن می باشد. اگه ناخن شما به شدت رنگ پریده است، احتمالاً کمبود تغذیه‌ای یا مشکل گردش خون داری که مانع از رسیدن خون به نوک انگشتان میشه. در موارد شدید حتی ممکنه به کمخونی یا کمبود آهن در خون شما منجر بشه. همینطور ناخن‌های قرمز و تیره رنگ ممکنه نشان دهنده بیماری قلبی باشه. اگه قرمزی به کناره‌های ناخن کشیده شده باشه ممکنه نشانی از یک بیماری خود ایمنی به نام لوپوس باشه. همینطور ناخن‌های آبی یا بنفش معمولاً به این معنی است که بدن شما اکسیژن کافی دریافت نمی‌کنه. از دیگر علل احتمالی مشکلات قلبی و مشکلات ریوی و برونشید مزمن میباشد. همینطور اگه ناخن‌های شما قهوه‌ای میباشد ممکنه نشان دهنده این باشد که شما یک بیماری تیروئید یا مشکلات تغذیه‌ای دارید. همینطور ناخن‌های خاکستری معمولاً با مصرف برخی از داروهای تجویزی مانند قرص‌های ضد مالاریا ایجاد میشه. یکی دیگر از دلایل احتمالی که در ناخن‌ها مشاهده میشه مصرف بیش از حد ویتامین B7، ویتامین C و آ می باشد که ناخن‌ها شکننده و شکافته می شوند. همینطور ممکنه با کمکاری تیروئید شما مرتبط باشه و وضعیت خیلی متفاوتی را در ناخن‌ها ایجاد بکنه. ناخن‌های خشک و شکننده نیز ممکنه نشان دهنده کمبود ویتامین‌های بیوتین باشه. برجستگی‌های عمودی معمولاً نشانه طبیعی پیری هستند، درست مانند چین و چروک که روی صورت ظاهر میشه. اما اگه در سنین پایین این علائم آشکار بشه ممکنه به این معنا باشه که از کمبود ویتامین منیزیم رنج میبرید. با این حال اگه همزمان روی ناخن‌های شما بیش از یک علائم مشاهده بشه ممکنه نشانه یک بیماری جدی همراه با تب بالا مانند مخملک یا ذات‌الریه باشه. همینطور برجستگی‌های افقی معمولاً نتیجه ضربه مستقیم به ناخن می باشد. همینطور سوراخ شدن ناخن ممکنه نشان دهنده مشکلات پوستی مانند پسوریازیست، اگزما و درماتیک باشد. از علل دیگر آن ممکنه اختلالات بافت همبند از جمله آرتریت التهابی باشه. این بیماری است که مفاصل شما رو تحت تاثیر قرار میده. مورد بعدی ناخن‌های قاشقی هستند. این پدیده است که در اون ناخن‌های شما مانند قاشق با برآمدگی و فرو رفتگی‌های بیرون اومده به نظر میرسه. ممکنه نشانه هموکروماتوز باشه، اختلالیه که زمانی است که بدن شما بیش از حد آهن تولید میکنه و همچنین با کمخونی ناشی از فقر آهن، بیماری قلبی و گردش خون هم مرتبط هستند. مورد بعدی چماقی شدن ناخن هستش. این زمانی اتفاق میفته که نوک انگشتان شما بزرگ شده و ناخن‌ها به سمت پایین حرکت کرده و خمیده میشن. این نوع رشد ناخن میتونه نشانی از کمبود اکسیژن در خون باشه که معمولا ناشی از بیماری ریوی است. همینطور ناخن‌هایی که از انگشت جدا میشوند معمولا نشان دهنده پرکاری تیروئیده، وضعیتی که غده تیروئید شما هورمون‌های زیادی رو در بدن ترشح میکنه. شل شدن ناخن‌ها همچنین میتونه نشانه عفونت قارچی، گردش خون ضعیف یا مقدار اضافی پروتئین آمیلوئید در اندام‌ها و بافت‌های بدن باشه. همچنین مشاهده خطوط تیره که از کوتیکول
کوتیکول تا نوک ناخن شما امتداد پیدا میکنه ممکنه نشانه از ملانوم زیر ناخنی باشد. یک نوع بیماری خطرناکی است که با سرطان پوست در ارتباطه. بنابراین حتی اگه این خطوط هیچ دردی در ناخن‌های شما ایجاد نمی‌کنه، بهتره پس از مشاهده آن فوراً به پزشک مراجعه کنید. گرچه اکثر مردم بر این باورند که خطوط سفید به معنای کمبود کلسیومه، اما این در واقع درست نیست. این تغییر رنگ‌های سفید روی ناخن‌ها معمولاً نشان دهنده یک رژیم غذایی نامتعادل و فاقد پروتئینه. علاوه بر این ممکنه پس از یک دوره مسمومیت با فلزات سنگین در نتیجه نارسایی کلیه ظاهر بشه. همینطور پوست قرمز و پف کرده اطراف ناخن شما معمولاً نشان دهنده التهاب چین‌های ناخن است. اگه التهاب با تورم بزرگ شده باشد، این میتواند به دلیل عفونتی به نام پارانوشیا باشه. سایر دلایل احتمالی برای چین قرمز مایل به صورتی عبارتند از اختلالات بافت همبند، به ویژه بیماری لوپوسه. همینطور یکی از علل پوسته شدن اطراف ناخن مربوط به عوامل محیطی می باشه. فاکتورهای محیطی و خارجی عواملی هستند که قابل کنترل نیستند. به عنوان مثال آب و هوا نمونه از عوامل محیطی است. اگرچه شما نمی توانید آب و هوا را تغییر دهید، اما می توانید کنترل کنید که چقدر در معرض این عوامل قرار دارید. علل دوم، بیشتر اوقات خشکی پوست در زمستان شایع است. اگه در حمام یا دوش آب گرم بمانید، حساسیت بیشتری خواهید داشت. گاهی اوقات سختی مواد در صابون و مواد آرایشی می تواند خشکی ایجاد بکند. همینطور پوستی که سفت و سخت است ممکن است به سادگی با استفاده از صابون ملایم و یا مرطوب کننده و نرم کننده درمان نشود. همینطور استفاده بیش از حد آب گرم از دلایل پوسته شدن اطراف ناخن هست. بی توجهی به استفاده از مرطوب کننده ها بر روی دست ها پس از شستشو و استفاده از حوله های کاغذی تحریک کننده نیز میتونه بر روی پوست تاثیر بذاره. برای حفظ کردن انگشتان از پوسته شدن اطمینان حاصل کنید که تنها در مواقع نیاز دستهایتان را بشویید و از مواد ملایم استفاده کنید. و عامل دیگه که باعث خشکی اطراف ناخن میشه استفاده از مواد شیمیایی است که در مرطوب کننده ها، صابون ها، شامپوها و سایر محصولات آرایشی ممکنه باعث تهدیک پوست و پوسته شدن اطراف ناخن شود. همینطور راهکارهایی وجود داره که در خانه میتونید که از ناخنهای خودتون مراقبت بکنید. به عنوان مثال میتونید 2 اونس روغن آووکادو، 2 اونس روغن هسته انگور و 2 اونس روغن بادام شیرین رو در یک بطری کوچک ریخته و به خوبی مخلوط کنید. این مخلوط رو به کل ناحیه کوتیکول بمالید. محل اتصال انتهای ناخن با پوست می باشد، روی پوست و اطراف ناخن خودتون بمالید و ماساژ بدید. و همینطور میتونید از ویتامین های C، ویتامین E که به صورت محلول هست استفاده کنید و به کف دست خودتان بمالید. این روش را هر چند وقت یک بار که میخواهید تکرار کنید، به خصوص پس از هر تماس با آب. این درمان خانگی به شما کمک میکنه تا ناخن‌ها و کوتیکول خود را به درستی آب رسانی کنید تا پوست اطراف ناخن‌های شما بسیار سالمتر و نرمتر شود. بنابراین اگه متوجه هر یک از این تغییرات در ناخن‌های خود شدید، فراموش نکنید که ابتدا با پزشک خودتون مشورت کنید و مطمئن شوید که آیا واقعا به درمان خاصی نیاز دارید یا خیر. دوستان شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از دیگر ویدیوهای دیگر ما هم دیدن بکنید و فراموش نکنید که زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سرافراز باشید.